تو دیشب برنامه آقای قزوینی من میدیدم، ایشون گفتن در هر مجلسی میرید لعن بر عمر اوش اصلا نکنید. قضیه بالاتر از قزوینی یک مهره، قزوینی یک بازیچه‌ای بیش نیست. فساد اصلی در اون رده‌های بالای نظام که اینها دشمن اهل بیت علیهم السلام هستن، اینها منحرف هستن، اینا جاهل هستن، گمراه هستن. فساد اونجا از قزوینی رو شما زیاد محکم نگیرید. قزوینی کسی نیست. قزوینی یک انسانی هست که دین خود را فروخته. اگر قزوینی واقعا از خدا میترسد، خب برش فشار آمده. مثلا شما مدیر شبکه ولایت هستی، بر شما فشار میاد که شما بله عایشه ام الفلانی بود، ابوبکر و عمر را هیچ وقت بد نگو، با احترام یاد کن و مردم را لعنت کردن منع بکن. خب وقتی که بر شما این فشار میاد، شما استعفا بده. شما استعفا بده. بنویس، بگو من بر من فشار آورده، این چیزها را گفته، از من